با شرافت صاحب استقلالی در مملکت دهها завод و فابریکا و دیگر کارخانه‌های استحصالی بنیاد یافتند که امروز در محصولات گوناگون خوجگی استحصال و پیشکش خریداران می‌شوند. مسئله دیگری که حکومت جمهوری به آن اهمیت مخصوص می‌دهد این آماده نمودن متخصصان صاحب کسب برای کارخانه‌های استحصالی میباشد. در شهر تورسунзода نیز колечу литсейхои فعالیت می‌نمایند که ختم کنندگان آن در پیشرفت ساحه‌های صنعت و استحصالات سهم خود را می‌گذارند. مؤسسه دولتی تعلیم کالج آموزگاری شهر تورسунзода از روی 7 اختصاص آموزگاران با تجربه را تربیت و تعلیم می‌دهد و البته برای دستگیری جوانان پس از ختم آنها ما با یکچند مؤسسه‌های اجتماعی قراردادها بستیم که بعد از ختم آنها با کار جلب میشوند. نگفته نماند برای تطبیق پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در سمت بلند برداشتن سطح و صفت تعلیم، تکمیل اختصاص آموزگاران، همزمان آموزش زبان‌های روسی و انگلیسی تدبیرهای مشخص اندیشیده شده است. دوام چند سال آخر است که خواهشمندان کالج و لیتسی‌ها به مراتب زیاد می‌گردند. این از آن شهادت می‌دهد که جوانان و نورسان امروز برای صاحب کسب شدن میل و رغبت زیاد پیدا کردند. سال کالج مترو شهر تورسунзода برای قبول داوطلبان تمام شرایط‌ها را مهیا کرده است. تعمیر رفته ایستاده است و تا روزهای نزدیک ما تعمیر را به آخر می‌رسانیم. این سال کالج مترو شهر تورسунзода را 70 نفر دانشجویان شعبه روزانه و 80 نفر دانشجویان شعبه غایبانه ختم نمودند. از جراین تحصیل معلوم شد که جوانان برای از خود کردن کسب و هنر ذوقی به اندازه دارند، زیرا آنها خوب درک کردند که با متخصصی با هنر و صاحب کسب نه تنها در حدود جمهوری بلکه بیرون از آن هم طلبات زیاد است. مؤسسه دولتی کالج طبی شهر تورسунзода چون همسالت شروع از اول تعطیل تابستانه تمام صنفخانه و کابینت های کاری را از تعمیر پوره گذرانده ایستاده است و برای سال آینده همه حجره های تعلیمی، کابینت های کاری و دیگر جای هایی که با تعلیم وابسته می باشد تعمیر و ترمیم نموده آماده سازی برای سال تحصیلی نو رفته ایستاده است. برای پیدا کردن جای کار برای ختم کنندگان این درگاه در خود کشور نیز خیلی آسان است، زیرا завод و کارخانه هایی که با شرافت صاحب استقلالی مملکت بنیاد یافتند به چنین متخصصان احتیاج دارند.